یکی از چیزهایی که در این ماه، در دعاهای این ماه مکرر تکرار شده، در دعاهای سحر، در دعاهای روز، در دعاهای شب، مسئله طلب مغفرت الهی است. از خدا بخشش خواستن، استغفار. در تعبیرات دعاهاش هذا شهر المغفره، شهر مغفرت. طلب مغفرت کردن خیلی تو این دعاها تکرار میشه، پرتکراره. خب استغفار یعنی چه؟ یعنی معذرت خواهی از خدای متعال، معذرت بخواهیم از خیلی از کارها، از بسیاری از کرده ها و نکرده های خودمون، از خدای متعال باید معذرت بخواهیم. این معذرت خواهی که طبعاً با اون نیت صادقه همراه هست، این یک صفایی ایجاد میکنه در شما، یک طهارتی ایجاد میکنه که این صفا و طهارت جلب رحمت الهی رو میکنه. ما باید تلاشمون این باشه که رحمت الهی و برکت الهی رو جلب کنیم. در دعا میخونیم اللهم انی اسألک موجبات رحمتک. یک موجباتی وجود داره که اینها رحمت الهی رو به وجود میاره و متوجه انسان میکنه. در همه میدانهای زندگی این استغفار اثر داره. حالا در مسائل جاری زندگی در سوره هود و یا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یرسل السماء علیکم مدرارا، یعنی برکات آسمانی رو خدای متعال بر شما نازل میکنه، بعد و یزدکم قوة الی قوتکم، نیروی شما رو هم افزایش میده، قوت شما رو افزایش میده. این خیلی مهمه. این هم مسئله شخصی نیست، این مسئله عمومی است، مسئله ملی است. اینجا مرکز مقاومت است.